و خدا قسم امروز الله آنقدر گناه کردیم که الله صدا میزند بندم چقدر بشویم تو را، چقدر تو بی‌وفا هستی. بار بار تو را شستم ولی باز خود را آلوده کردی، بار بار تو را شستم باز خدا گنده کردی، بار بار ایمانت را دوختم باز فاریش کردی. این حالت ما را خوب ترسیم میکنه. ای جوانانی که بارها از خدا دور بودیم، بارها نافرمانی کردیم، بارها بی‌نمازی کردیم، بارها گناه و معصیت انجام دادیم، فکر میکنیم او در را باز نمیکنه. عزیز من، وقتی از خدا دور شدی، وقتی گناه کردی، وقتی سخت‌ترین جرم مرتکب شدی و خیانت کردی، برو سرت را به زمین بگذار. الله این حالت را تحمل نمیتواند، الله این حالت را تحمل نمیتواند. تو را در آغوش خود میگیرد و تو را پاک میکند.